در اوایل قرن 19 ایران به فرماندهی فتحعلی شاه قاجار وارد جنگ با روسیه شد. جنگ اول ایران و روس که با ادعای مالکیت روسیه بر مناطق قفقاز آغاز شد، به نبردی سخت و طولانی تبدیل شد. در این دوره نیروهای روسیه به شمال ایران حمله کردند و بسیاری از مناطق استراتژیک را تصرف کردند. یکی از شخصیت‌های کلیدی این دوران مظفرخان بود. او سرداری محلی بود و یکی از ملاکان بزرگ در شمال ایران بود که به دلیل ثروت فراوان و نفوذ خودش نقش مهمی در دفاع از مناطق کوهستانی البرز ایفا کرد. مظفرخان علاوه بر شجاعت نظامی، سیاستمداری زیرک بود که تلاش میکرد از ثروت و قدرت خودش برای حفظ قلمرو مردمش استفاده کنه. مظفرخان در نبردهای متعدد علیه نیروهای روسیه شرکت داشت. او از آشنایی‌های دقیق خودش با کوههای البرز برای طراحی‌های کمین و حملات ناگهانی استفاده می‌کرد. نیروهای او که بیشتر از سربازان محلی تشکیل شده بودند، تونستند کاروان‌های روس رو در مسیرهای باریک کوهستانی به دام بندازند و از ورود اونها به قلب مناطق تحت کنترل ایران جلوگیری کنند. اما مظفرخان میدونست که روس‌ها دیر یا زود به قلمرو اون خواهند رسید. او که از حمله احتمالی دشمن و غارت اموالش بیم داشت، تصمیم گرفت گنجینه عظیم خودش رو پنهان کنه. این گنج شامل سکه‌های طلا و جواهرات خانوادگی، اسناد مهم و اشیاء قیمتی بود که اون طی سالها جمع‌آوری کرده بود. مظفرخان تعداد کمی از معتمدین خودش رو انتخاب کرد و به صورت کاروانی به سمت یکی از نقاط ناشناخته کوههای البرز رفتند. گفته شده که محل گنج در غاری عمیق و صعب العبور قرار داشت، جایی که تنها مظفرخان و همراهانش از اون اطلاع داشتند. مظفرخان برای حفظ راز گنج نقشه‌ای دست‌نویس تهیه کرد که شامل نشونه‌هایی از کوه‌ها، درختان و سنگ‌های حکاکی شده بود. با این حال به دلیل بی‌اعتمادی به اطرافیانش، مظفرخان برخی از همراهان خودشو پس از اتمام کار به قتل رسوند تا راز گنج فاش نشه. مظفرخان در یکی از نبردهای مهم در برابر نیروهای روسیه در حال مبارزه بود که در نهایت به شدت زخمی شد. بعد از این شکست‌ها و فشارهای مداوم از سوی ارتش روسیه، او مجبور به عقب نشینی و ترک جبهه شد. در واقع در شرایطی که ایران در حال از دست دادن بخش‌های وسیعی از سرزمین خودش به دلیل حملات روس‌ها بود، مظفرخان برای حفاظت از مرزهای کشور تلاش می‌کرد. اما طبق برخی منابع تاریخی، او پس از پنهان کردن گنجی که برای محافظت از دارایی‌های کشور در کوههای البرز نگهداری کرده بود، از اون گنج نتونست استفاده کنه. در منابع تاریخی و داستان‌های شفاهی گفته میشه که مظفرخان پیش از مرگ و در دوران جنگ‌های ایران و روس به دلیل شرایط سخت و ناامنی‌ها از آینده‌اش مطمئن نبود و به پسرش توصیه کرده بود که در صورت عدم بازگشت او جایی که گنج رو پنهان کرده پیدا کنه. مظفرخان به پسرش نقشه‌ای از مکان گنج و برخی نشونه‌ها هم داده بود تا در صورت نیاز اون بتونه گنج رو پیدا کنه و از اون برای حفظ منافع کشور یا به عنوان ذخیره‌ای در مواقع بحرانی استفاده کنه.
مظفرخان در اثر بیماری و در سن پیری درگذشت. پس از مرگ مظفرخان و پایان جنگ‌های ایران و روس، پسر او که به نام میرزا علی خان شناخته میشد، تصمیم گرفت به دنبال گنج بره. او تلاش کرد با استفاده از اطلاعاتی که از پدرش به یاد داشت، مکان دقیق گنج رو در کوههای البرز پیدا کنه. میرزا علی خان با گروهی از افراد مورد اعتماد خودش به کوهها رفت و مدتها در تلاش بود تا گنج رو پیدا کنه. با این حال با وجود تلاش‌های بسیارش نتونست به مکان دقیق گنج برسه و گنج همچنان در دل کوههای البرز مخفی موند. یکی دیگه از افرادی که برای پیدا کردن این گنج تلاش کرد، شخصی به نام میرزا حسین خان بود. او یکی از مقامات دولتی و صاحب نفوذ در دوران قاجار بود که از داستان گنج مظفرخان با خبر شد و به فکر پیدا کردن اون افتاد. میرزا حسین خان که از اهمیت گنج برای تأمین مالی ایران و همچنین ارزش تاریخی اون با خبر بود، تصمیم گرفت گروهی از جستجوگران رو برای یافتن این گنج به کوههای البرز بفرسته. گروه جستجوگران بعد از مدت‌ها تلاش و جستجو در منطقه، به ویژه در نواحی صعب العبور و دشوار کوههای البرز، نتونستند گنج مظفرخان رو پیدا کنند. شایعاتی هم در مورد تلاش‌های بعدی برای یافتن گنج وجود داره که به برخی از مردم محلی گفته میشه، ولی هیچ مدرک قطعی از یافتن اون در دسترس نیست. بعد از ناکامی‌های مکرر و ناامید شدن از یافتن گنج، پسر مظفرخان تصمیم گرفت نقشه رو به فرد دیگری بسپاره. بر اساس برخی روایت‌های شفاهی، اون نقشه رو به یک ماجراجوی اروپایی فروخت که به جستجوی گنج‌های تاریخی علاقه داشت. این فرد اروپایی که در میون مردم محلی به دنبال داستان‌های گنج‌های پنهانی می‌گشت، از روایت گنج مظفرخان مطلع شده بود و علاقه زیادی به در اختیار داشتن نقشه نشون داد. سرنوشت این نقش و گنج پنهان شده همچنان مبهمه. برخی بر این باورند که اروپایی‌ها با استفاده از دانش و تجهیزات خودشون تونستن محل گنج رو پیدا کنن و اون رو از کشور خارج کنن. روایت‌های دیگه هم میگن که اونم به سرنوشت پسر مظفرخان دچار شد و با وجود تلاش‌های فراوونش نتونست گنج رو پیدا کنه. این داستان همچنان در میان مردم محلی زنده است و هر از گاهی جویندگان گنج را به کوههای البرز میکشونه. اما تا کنون هیچ مدرک معتبری از یافتن گنج مظفرخان ارائه نشده. افسانه یا حقیقت، این ماجرا همچنان به عنوان یکی از رازهای جذاب تاریخ باقی مونده. بعضی ها گفتن علی خان نقشه رو فروخته به مرد اروپایی و اون گنج رو پیدا کرده و با خودش برده. دیگران معتقدند که گنج به دلیل زلزله یا رانش زمین مدفون شده و دسترسی به اون غیر ممکنه. با این حال ماجراجویان همچنان به جستجوی این گنج میپردازند و کوههای البرز رو به امید یافتن نشونه ای از اون کاوش میکنند. تا به امروز گنج مظفرخان یکی از بزرگترین اسرار تاریخ ایرانه و همیشه این سوال بوده که آیا این گنج واقعاً در دل کوههای البرز مخفیه یا اینکه تنها یک افسانه است که از دل تاریخ برخاسته. خلاصه این که گنج مظفرخان همچنان یک راز تاریخیه که در دل کوههای البرز پنهان باقی مونده. امیدوارم این موضوع رو دوست داشته باشین. اگه دوست داشتین لایک کنید، کامنت بذارید و با دیگران هم به اشتراک بذارید.
و اگه کانال رو ساب نکردین حتما ساب کنید و کلید زنگوله رو هم بزنید که به محض گذاشتن ویدیوهای جدید از اون باخبر شید. تا ویدیوهای بعدی به خدا میسپارمتون. خدا نگهدار.